ای خالق مهربان، ای خالق مهربان، مرا وسیله صلح و آشتی خود قرار ده، تا آنجا که نفرت است حامل عشق، جایی که خطا و بدی است حامل گذشت، جایی که نفاق است حامل یکرنگی، جایی که نادرستی است حامل درستی، جایی که شک است حامل یقین، جایی که ناامیدی است حامل امید، جایی که تاریکی است حامل نور، و در جایی که غم است حامل شادی باشم. پروردگارا کمک کن به جای تسلی خواهی تسلی دهم، و به جای درک شدن درک کنم، زیرا که پیدا کردن در گرو گم شدن است. با بخشش دیگران خود بخشوده می شوی و در مرگ حیات جاودان پیدا می کنی.